امروز میخواستم طبخ تحچین مرغ رو خدمتتون آموزش بدم. تحچین مرغ برای 4 نفر ما میخوایم درست کنیم. نیاز به یه مایتابه تفلون داریم به قطر 23 سانتی متر که این حالا یا تفلون باشه یا یه مایتابه‌ای که به هر حال توش نچسبه. اگر نداشتیم میتونیم از ظرف پیرکس استفاده کنیم، یعنی دقیقاً همون روشی رو که من تو ظرف نچسب بهتون آموزش میدم میتونیم تو ظرف پیرکس انجام بدیم. در انتهای کار روش رو فویل بکشیم و درون فر بذاریم و طبخ انجام بدیم. برای 4 نفر نیاز به تقریبا من اینجا 2 تا رون کامل مرغ رو پختم با پیاز، نمک و فلفل و ریش ریشش کردم و از استخون جداش کردم وقتی که سرد شد. اگر میخواید رون استفاده نکنید میتونید 1 سینه کامل مرغ رو استفاده کنید یا بازم بسته به ذائقه‌تون، شاید شما بخواید مرغ بیشتری بهش اضافه کنید، ولی این میزان کافیه برای 4 نفر. 2 لیوان ماست داریم، 3 عدد تخم مرغ، زعفرون در حد 2 تا 3 قاشق غذاخوری، زعفرونی رو که از قبل با آب جوش خیسش کردیم. برنج آبکش شده نیاز داریم. 3 پیمانه برنج خشک رو همونجور که تو ویدیوی قبلی بهتون آموزش دادم آبکشش میکنیم و آماده میکنیم. سرد که شد کار رو شروع میکنیم. خب برای این کار ما اول تخم مرغ رو درون ماست میشکنیم. و اون رو خوب همش میزنیم. زعفرونی رو که از قبل خیسش کردیم، باز زعفرون هم بسته به علاقه شما میتونه کم یا زیاد باشه. چه میزان شما زعفرون دوست داشته باشین توی تحچینتون، تو برنجتون باشه، میتونید اون میزان رو کم و زیادش کنید. کمی نمک و فلفل به این ماستمون اضافه میکنیم. فلفل قرمز میزنم که کمی تندیش بیشتر باشه. خب به نظر من الان این رنگ زعفرون اون رنگی نیستش که مد نظر منه، ولی خب بعضیام به همین رنگ دوست دارن و میخورم. من 1 قاشق دیگه بهش زعفرون اضافه میکنم. کف ظرف نچسبمون رو 1 قاشق الی 2 قاشق روغن میزنیم. میتونیم 1 قاشق روغن به کف ظرف بزنیم، 1 قاشق هم داخل ماست اضافه کنیم. مایه رو که آماده هستش داخل، یعنی صاف و یک دست شده قشنگ، درون ظرف نچسب میریزیم روی روغن ها. یه مقدارش رو میذاریم بمونه. از برنج آبکش شدهمون که قبلا آماده کردیم میتونید ببینید، اینو ببینید، اضافه میکنیم تا تمام روی ماست و زعفرون رو بگیره. صاف میکنیم. حالا نکته مهم، ببینید دیگه چیزی از ماست و زعفرون پیدا نیست. نکته مهمی که داره اینه که وقتی که میخوایم مرغا رو روی این برنجا بریزیم، مرغا کناره های ظرفمون، یعنی این کناره ها نباید باشه. این کناره قرار نمیگیره. چرا؟ به این دلیل که اگر در کناره های ظرف قرار بگیره مرغ شروع میکنه به سوختن و حالت برشتگی پیدا میکنه و اون زیبایی خاص و قشنگ تحچین اون وقت نخواهد داشت. کنارهاش حالت سوختگی پیدا میکنه. پس جوری مرغا رو پخش میکنیم که به کناره های ظرف نچسبمون نخوره. اگرم که ما اومدیم و در
پیرکس این کار رو انجام دادیم، تو ظرف پیرکس خواستیم درون فر بذاریم، همین کار رو دقیقاً تو ظرف پیرکس انجام میدیم. دوباره روی این مرغمون رو از برنج پر میکنیم جوری که دیگه مرغ پیدا نباشه. که تمام سطحش با برنج پر شد، از این مایه ماست و زعفرونی که اضافه داشتیم به کناره ها اضافه میکنیم. این کار رو به خاطر این میکنیم زمانی که طبخ این ترچینمون تموم شد خیلی شکیل تر باشه، زیباتر باشه. ببینید یه کمی هم بهش فضا میدم به برنج که این ماست و زعفرون بتونه بره پایین. خب در قابلمه رو میذاریم و این ظرف رو به مدت تقریبا 45 دقیقه تا 1 ساعت تا زمانی که این تهدیگش برشته بشه روی حرارت خیلی خیلی ملایم گاز قرار میدیم، یا اینکه اگر تو ظرف پیرکسون رو تهیه کردیم روش رو فویل میکشیم و درون فر 180 درجه به همین مدت 1 ساعت قرار میدیم. اما باز باید ببینیم که این تهدیگش بسته یا نبسته. توی ظرف پیرکس کاملا مشخصه. میریم برای طبخ ترچین. همونجور که میبینیم قابلمه رو گذاشتیم برای طبخ با یه همچین حرارت ملایمی تا بین 45 تا 1 ساعت طبخ بشه. حتی میتونه حرارت از این هم ملایم تر باشه. بعد از 45 دقیقه من در قابلمه رو برداشتم و همونجور که میبینین از کناره های این قابلمه میبینین قشنگ حالت برشتگی پیدا کرده برنج و متوجه میشین که الان دیگه آماده برگردوندنه. وقتی که زیر قابلمه رو خاموش میکنیم قابلمه‌تون رو در یه جای خنک میذارین. حداقل بایستی که 1 ربع قابلمه یه جای خنک بمونه تا خیلی راحت بتونین اون رو توی ظرف مورد نظرتون برگردونین. حدود 1 ربع این قابلمه‌مون در کنار روی کابینت آشپزخونه مونده و روی همون اجاقی که داشتین طبخ انجام میدادین نمونه، چون به هر حال اون حرارت اجاق داره و بهش منتقل میکنه. باید حتما سرد بشه که این برنج کامل از ظرف جدا بشه و بتونین توی ظرف مورد نظرتون برگردونین. ترچین رو توی ظرف مورد نظر برگردوندیم. با خلال پسته و پرک‌های بادوم و گوجه فرنگی رو تزیین کردیم. همینطور میتونین با جعفری خورد شده یا زرشک سرخ شدم تزیینش بکنین. انشالله که دوست داشته باشین و نوش جونتون. خداحافظ تا برنامه آینده.